منظور من این نیستش که اون سبک تمرینی شخمی که جا افتاده بین خیلیا رو بخواید اجرا بکنید. سلام به روی ماهتون. امروز میخوایم ببینیم که هر بدنساز در طول هفته به چند روز تمرین نیاز داره، چند روز باید تمرین بکنه که میزان عضله سازی به حد اکثر خودش برسه. قبل اینکه وارد این موضوع بشیم حتما توی قسمت کامنت ها برام بنویسید که شما در طول هفته چند روز تمرین میکنید، برنامه تمرینیتون چجوریه که من بتونم توی ویدیوهای بعدی ازش استفاده کنم و اگه نکته‌ای چیزی بود حتما در موردش صحبت کنم. خب در واقع هیچ فرمول یا قانون خاصی وجود نداره که بخوایم برای همه افراد ارائه کنیم. هر فرد با توجه به برنامه تمرینی خودش، با توجه به تجربه تمرینی که داشته، تعداد روزهای تمرینیش در طول هفته متفاوت هستش. خب این حالا یعنی چی؟ تحقیقات نشون داده که افراد مبتدی، بدنسازهای مبتدی، برای به حد اکثر رسوندن میزان عضله سازی باید در طول هفته برای هر گروه از عضلات بین 8 تا 10 ست حرکت انجام بدن و افرادی که تجربه تمرینی بیشتری دارن برای رسوندن عضله سازی به میزان حد اکثری خودش باید یه چیزی بین 16 تا 20 ست تمرین اجرا کنن در طول هفته برای هر گروه از عضلات. خب انجام دادن 10 ست برای یک فرد مبتدی کار زیاد سختی نیستش در طول هفته برای هر گروه از عضله. شما اگه 3 روز در هفته تمرین بکنید، برنامه تمرینی فول بادی رو بخواید دنبال بکنید که انجام تمرین برای تمام عضلات بدن هستش توی یک روز، شما میتونید به راحتی در طول هفته به این میزان 10 ست برسید. مثلا شما اگه دارید 3 روز در هفته تمرین میکنید و برنامه‌تون فول بادی هستش، شما 3 ست برای هر عضله انجام بدید، 3 ضرب در 3 میشه 9 و یه چیزی بین 8 تا 10 ست رو میتونید انجام بدید در طول یک هفته. ولی بعدها که تجربه بیشتری کسب کردید نیاز دارید که ست‌های بیشتری انجام بدید و فشار بیشتری روی بدن خودتون وارد کنید تا عضله سازی شکل بگیره. حالا توی این حالت یک شخص که تجربه بیشتری کسب کرده توی بدنسازی میاد میگه که من به جای اینکه 3 روز در هفته تمرین بکنم الان میخوام این رو بکنم 6 روز تا عضله سازی رو به حداکثر میزان خودش برسونم و یه تغییری ایجاد کرده باشم. اما یک فرد دیگه میگه که من میخوام همون 3 روز رو ادامه بدم، 3 روز در هفته تمرین رو، ولی به جاش میام برای هر عضله یک حرکت اضافه تر انجام میدم. حالا اون حرکت میتونه مثلا 2 ست یا 3 ست داشته باشه. توی این حالت کدوم شخص نتیجه بهتری میگیره؟ اون شخصی که از 3 روز تعداد روزهای تمرینیش رو به 6 روز رسونده، یا اون کسی که همون 3 روز نگه داشته و یه حرکت اضافه کرده برای هر عضلش؟ فردی که برنامه تمرینیش رو به 6 روز در هفته تغییر داده داره در طول هر هفته عضلات خودش رو 2 بار حداقل تمرین میده، مثل برنامه پوش پول لگ که حالا بعدم توی ویدیوهای دیگه براتون توضیح میدم راجع به این برنامه تمرینی. ولی اون کسی که تعداد روزهای تمرینیش رو تغییری نداده و 3 روز در هفته داره تمرین میکنه، اون داره 3 بار هر عضله رو تمرین میده در هفته و هر روز تمرینیش کل عضلات بدنش رو داره تمرین میده. حالا اگه بخوایم حساب بکنیم، اون فردی که داره 6 روز در هفته تمرین انجام میده برای هر گروه از عضلاتش داره 3 حرکت، برفرض 3 حرکت انتخاب کرده و برای هر حرکت 3 ست داره انجام میده که 3 در 3 میشه 9 و یعنی 9 ست برای هر گروه عضله کنار میذاره تو هر جلسه تمرینیش و ما گفتیم 2 بار هر عضله رو داره تمرین میده در هفته که 9 ضرب در 2 میشه 18. یعنی در مجموع در یک هفته این شخص 18 ست
برای هر عضله میذاره کنار. فردی که تعداد روزهای تمرینی خودش رو تغییری نداده باید حرکات کمتری انجام بده برای اینکه داره کل بدنش رو تمرین میده و این شخص برفرض باید مثلا 2 حرکت انتخاب کنه برای هر عضله و هر حرکت 3 ست که میشه 6 ست و گفتیم 3 بار در هفته داره تمرین میده هر عضله رو. 6 تا میشه 18 تا و 18 ست. جفتشون دارن یه مقدار ست رو اجرا میکنن در هفته برای هر عضله. هم فرد اول 18 ست داره انجام میده، هم فرد دوم. حالا تفاوت اینجا چی هست؟ چه تفاوتی بین این دو فرد وجود داره؟ چه تفاوتی توی نتایجی که به دست میارن وجود داره؟ تفاوت توی زمان هستش. خب ما گفتیم که فرد اول برنامه تمرینیش پوش پول لگ هستش که توی حالا ما اگه بخوایم روز پوش رو در نظر بگیریم، توی روز پوش این فرد باید مثلا عضلات سینه و سرشونه و پشت بازوش رو تمرین بده و ما گفتیم که این شخص برای هر عضله 3 حرکت انتخاب میکنه و 3 ست برای هر حرکت، یعنی 3 تا حرکت 3 ستی که میشه 9 ست در مجموع. حالا ما اگه در نظر بگیریم هر ست 2 دقیقه بخواد طول بکشه برای این فرد، 1 دقیقه تمرین داره میکنه، 1 دقیقه داره استراحت میکنه. اگه ما اینجوری در نظر بگیریم میشه 9 ضرب در 2 میشه 18 دقیقه، یعنی برای انجام 9 ست این فرد به 18 دقیقه زمان نیاز داره. 3 گروه عضله بود، درسته؟ سینه، سرشونه و پشت بازو. 18 رو ضرب در 3 میکنیم، 18 دقیقه. هر عضله 18 دقیقه زمان نیاز داشت، میشه 54 دقیقه در مجموع. حالا ما نهایتا بگیریم 1 ساعت، یعنی این فرد 1 ساعت نیاز داره که اون جلسه تمرینیش رو انجام بده. ولی فرد دوم که داره فول بادی تمرین میکنه و کل عضلات بدنش رو داره تمرین میده، چند تا عضله رو باید تمرین بده؟ سینه، سرشانه، پشت بازو، زیر بغل، جلو بازو، ترپ، جلو ران، پشت ران، ساق پا، باسن، شکم و همه اینا رو باید تمرین بده توی 1 روز. پس زمان کافی نداره و باید زمان بیشتری رو سپری کنه توی باشگاه. من که حساب کردم دیدم 2 ساعت، بیشتر از 2 ساعت، 130 دقیقه ممکنه جلسه تمرینیش طول بکشه. حالا من نمیخوام دوباره حساب کتاب کنم براتون، ممکنه یه ذره گیج کننده باشه. جوری که من حساب کردم دیدم 130 دقیقه نیاز داره این فرد که جلسه تمرینیش رو تموم بکنه. کسی که داره فول بادی کار میکنه و بیش از 120 دقیقه توی باشگاه داره تمرین میکنه، بدنش از یه جایی از اون جلسه تمرینی دیگه افت میکنه. یعنی این بدن نمیتونه مثل لحظه اولی که شما تمرین رو شروع میکنید انرژی داشته باشه و فشار کافی رو وارد بکنه به عضلات و به خاطر همینم تمریناتی که در نیم ساعت آخر جلسه، 1 ساعت آخر جلسه شما انجام میدید، به اندازه کافی نمیتونید فشار بیارید روی اون عضلاتتون. و در حقیقت برای همینم هستش که یکی از راههایی که شما میتونید عضلات ضعیفتون رو تقویت بکنید اینه که شما اون گروه از عضله رو، مثلا شما اگه آخر تمرینتون زیر بغل دارید کار میکنید توی اون جلسه تمرینیتون، یا دارید آخر برنامهتون جلو بازو کار میکنید و جلو بازوتون ضعیف هست، میتونید جلو بازو رو برای یه مدتی بذاریدش اول برنامه تمرینیتون و اول برنامه تمرینیتون جلو بازو رو کار کنید برای اینکه نقطه ضعفتون رو برطرف بکنید. حالا راهش چیه؟ راهش چیه که ما مثلا از این مسئله جلوگیری بکنیم و اینقدر زمان توی باشگاه سپری نکنیم تا مثلا عضلاتی که آخر جلسه تمرینی هستن بتونیم روی اونا هم فشار کافی رو وارد بکنیم. حالا راهش چیه؟ راهش اینه که شما به جای 3 روز در هفته این رو بکنیدش مثلا 4 روز در هفته، 1 روز بالا تنه کار کنید، 1 روز پایین تنه، 1 روز بالا تنه کار کنید، 1 روز پایین تنه. یا مثلا اینو بکنیدش 6 روز در هفته،
و هر جلسه تمرینی یه سری عضلات خاص رو مورد هدف قرار بدید. حالا منظور از هدف قرار دادن عضلات خاص توی یک جلسه تمرینی این نیستش. منظور من این نیستش که اون سبک تمرینی شخمی که جا افتاده بین خیلیا رو بخواید اجرا بکنید، که مثلا میگن که شنبه سینه، یک شنبه استراحت، دو شنبه زیر بغل، سه شنبه استراحت، چهار شنبه سرشونه، پنج شنبه بازو، جلو بازو، پشت بازو. منظور من این نیستش و این واقعا رایج، خیلی انجامش میدن، برای اینکه مثلا مخصوصا تو ایران پنج شنبه جمعه ها معمولا جوونا میرن بیرون، این بدنسازا میخوان یکم شوآف کنن، بدن خودشون رو به نمایش بذارن، یه دمی مثلا به بازوشون میخوان بدن، واسه همین مثلا جلو بازو پشت بازو رو میذارن روی مثلا پنج شنبه که بتونن پنج شنبه یه دمی بگیرن و برن خیابون مخ بزنن. منظور من این نیستش. حالا من توی ویدیوهای دیگه راجع به برنامه‌های تمرینی مختلف توضیح میدم، راجع به برنامه تمرینی پوش پول لگ، فول بادی، یا مثلا بالا تنه پایین تنه، اینا رو همه رو راجع بهشون صحبت میکنم. ولی تحت هیچ شرایطی شما اون سبک شخمی رو اجرا نکنید. هنوزم که هنوزه ممکنه خیلی از مربی‌ها این رو بنویسن برای بدنسازا، من زیاد دیدم، و اصلا برنامه‌های تمرینی جوریه که آدم پشماش فر میخوره. یعنی آدم میبینه این مربی‌ها که برنامه تمرینی مینویسن، من خودم مثلا اونجا دیدم دیگه، بودم، یا مثلا میرفتم پیش مربی، حالا اسم محفوظ، میرفتم یارو مثلا توی 5 دقیقه برنامه تمرین وای میستادید اون رو نگاه چند ثانیه‌ای بهت میکرد و توی 5 دقیقه 10 دقیقه برنامه مینوشت میداد دستت. بعد حالا مثلا بعضی از برنامه ها من دیده بودم یارو مثلا برنامه نوشته بود 3 صفحه، بعد مثلا هر جلسه تمرینی 500 تا ست مثلا واسه طرف حرکت نوشته بود. حالا من صحبت میکنم راجع به برنامه‌های تمرینی مختلف، اینجا دیگه جا نمیشه که بخوایم راجبش صحبت کنیم، نیاز هستش که یه ویدیوی جداگانه واسش درست کنم. ولی امیدوارم که تا اینجا دیگه متوجه شده باشید که تعداد روزهای تمرینی به چیزهای مختلف بستگی داره و مسائلی که براتون توضیح دادم راجبشون، اینا همه تاثیرگذاره توی انتخاب تعداد روزهای تمرینیتون. اوکی، مرسی که تا اینجا ویدیو رو دنبال کردید. حتما سابسکرایب کنید اگه تا الان نکردید. آدرس اینستاگرام و ایمیلم رو این بالا میتونید ببینید. براتون 2 تا از ویدیوهای قبلی رو هم این بغل میذارم، انتخاب کردم براتون میذارم اینجا و میتونید روشون کلیک کنید و ببینیدشون. تا ویدیوهای بعدی.